بسم الله الرحمن الرحیم. معجزه عظیم و بزرگ در آذان نهفته هست. چقدر ما این آذان را شنیدیم ولی هیچگاه شاید تفکر نکردیم چه معجزاتی و چه اعجازهایی را الله متعال در این آذان برای ما قرار داده. بیایید نگاه بکنیم که این چه معجزه هایی هست. اول ای که آذان در کل 50 حرف 50 کلمه دارد. یعنی اگر الله یک کلمه باشه، هو 2 کلمه، اکبر 3 کلمه، الله 4 کلمه، همین شکل شما حساب بکنین تا آخر 50 کلمه میشه. ما در کل 5 وقت در روز نماز میخوانیم. 5 وقت نماز میخوانیم، ولی در حقیقت این 5 وقت نماز ما همون 50 وقت نمازی هست که در ابتدا بالای ما فرض شده بود و الله متعال این را تخفیف داد، از 50 نماز آورد به 5 نماز. این 5 نماز در حقیقت هر کدامش ضرب به 10 میشه. من جاء بالحسنة فله 10 امثالها. کسی که نیکویی انجام بده الله متعال او را 10 برابر میکنه. وقتی 10 برابر میشه در حقیقت امو 50 میشه. و سبحان الله تعداد کلمات آذان مساوی است به همو حسناتی که ما از نماز پیدا میکنیم و 5 وقت روزانه در حقیقت ما آذان را میشنیم. میریم معجزه بعدی. معجزه بعدی این هست که اگر شما تمام جملاتی که در آذان به کار رفته مثل الله اکبر یک جمله، الله اکبر جمله دوم، اشهد ان لا اله الا الله جمله سوم، اشهد ان لا اله الا الله جمله چهارم، اشهد ان محمد رسول الله جمله پنجم، اشهد ان محمد رسول الله جمله ششم، حی علی الصلاة هفتم، حی علی الصلاة هشتم، حی علی الفلاح نهم، دهم، الله اکبر 11، لا اله الا الله 12. در کل ای از 12 جمله تشکیل شده که این 12 جمله چه هست؟ 12 جمله مساوی است به عدد ماها در یک سال که ما در یک سال در حقیقت 12 ماه داریم. یعنی در طول این 12 ماه یک سال ما کلن با آذان باید که سپری بکنیم، چون این از جمله یکی از پر انرژی ترین اعداد و فرکانس های قوی اعداد هست که در آذان ذکر شده. مسئله بعدی در آذان تعداد حروفش هست. اگر ما تعداد حروف آذان را حساب بکنیم، در کل آذان از ابتدا تا انتها در کل از 17 حرف تشکیل شده. حرف الف حرف اول، با حرف دوم باشه تا حرف سوم، تا یا که در زبان عربی حرف 28 هست. آذان از این 28 حرف فقط 17 حرفش را استفاده کرده که این مساوی است به 17 رکعت نماز فرض که بالای ما نمازهای فرض شده در طول 24 ساعت 17 رکعت هست. سبحان الله تعداد نمازهای ما مساوی به تعداد حروفی که در آذان استفاده میشه. حالا عمیق‌تر از این چیزهای وجود داره. آذان کلام بنده نیست. ثابت میکنیم که آذان کلام بنده نیست، کلام الله هست، چون الله آغاز آذان هست و الله پایان آذان هست. الله اکبر لا اله الا الله. به الله آغاز میشه و به الله دوباره آذان ما ختم میشه. حالا وقتی به الله آغاز میشه و به الله ختم میشه، ببینید چیز دیگر اینجا میخوام که دقت بکنیم. او هم این هست که در کل الله از 3 حرف تشکیل شده. الله از 3 حرف تشکیل شده. الف، لام و ها. از این 3 حرف الله تشکیل شده. و سبحان الله ما میگیم هیچ معبودی جز الله نیست. یعنی لا اله الا الله. حالا لا اله الا الله هم در حقیقت از همین 3 حرف تشکیل شده. حرف الف، حرف لام و حرف ها.
دیگه از حرف دیگه تشکیل نشده. پس تطابقی هست میان الله و لا اله الا الله که هر دوش از 3 حرف الف، لام و ها تشکیل شده. حالا اگر ما مجموعی این 3 حرف را در بسم الله بریم ببینیم. الف حرفی است که در آذان ببینیم. حرف الف در آذان حدود 47 بار تکرار میشه. سبحان الله، حرف الف 47 بار در آذان ما تکرار شده. حرف لام 45 بار در آذان تکرار شده. و حرف آخر که حرف ها هم هست، اگر بخواین شما حسابم کرده میتونین که حرف ها هم حدود 20 بار، حرف ها 20 بار در آذان تکرار شده. حالا اگر ما اینا رو جمع بکنیم، 20 با 45 با 47 جمع بشه، حاصل جمعش میشه 112. یعنی حاصل جمع حروف الف که 47 بار، لام 45 بار و ها 20 بار، حاصل جمعشون میشه 112. حالا بریم ببینیم در 112 چه حرف هست. به خاطر دانستن این 112 ما رجوع میکنیم در قرآن. در قرآن رجوع میکنیم. اولین بار دقت بکنین، اولین باری که اسم الله در قرآن آمده در بسم الله هست. در بسم الله اولین بار اسم الله آمده که این بسم الله آیه اول است، سوره اول، یعنی سوره 1 آیه 1. حرف الف لام ها و اسم الله آمده اولین بار. آخرین بار شما میبینین که اسم الله در اینجا آمده، قل هو الله احد. اولین بار در سوره اول و آخرین بار در سوره اخلاص که سوره 112 قرآن هست. سبحان الله. یعنی 112 قرآن که با وحدانیت الله متعال اشاره دارد سوره 112 هست و خود اسم الله که الف لام و ها تشکیل شده بود مساوی میشد مجموعشان، حاصل جمعشان که جمع کردیم در آذان مساوی بود به 112 و این 112 نه تنها این بلکه مساوی به لا اله الا الله هم هست. معجزه خیلی خیلی عظیم و بزرگ که در آذان نهفته هست. حالا قسمت های دیگه هم از این معجزه وجود داره که اینجا هیچ ممکن نیست چنین تطابق دقیق میان قرآن و آذان باشد که این حروف 112 بار سوره اخلاص آخرین بار اسم الله میآید 112 باشه نمبر سوره اخلاص در قرآن. پس تطابق عظیم هست میان آذان و قرآن. و همچنان بحث بعدی ای هست که هر کافر و هر غیر مسلمانی که ادعا میکنه که نه بر حق نیست آذان یا چیزی میتونیم ازدیات یا کم بکنیم، میگیم نه خیر، چون این تطابقات از بین میره و این تطابقات باید حفظ بشه. حالا چیز دیگه هم که میتونیم در آذان به عنوان معجزه نگاه بکنیم این هست که اگر شما حروف این جمله را اشهد ان لا اله الا الله حروفش را با هم جمع بکنین، در حقیقت از 17 حرف تشکیل شده که این 17 هم مساوی هست با 17 رکعت نمازی فرضی که ما در 24 ساعت میخوانیم. یعنی به این مفهوم نماز خالص و عبادت خالص برای
الله است و جز الله ما نباید به کس دیگه عبادت بکنیم. پس بنابراین آغاز و انجام آذان با الله شروع میشه و با الله ختم میشه و این معجزه هایی هست که داخل این وجود داره. دیگر این که نماز در شب اسرا یا همان شب معراج پیامبر صلی الله علیه و سلم میفهمین که فرض میشه و سوره اسرا هم همان گونه که تعداد حروف این جمله وحدانیت 17 حرف است و ما 17 رکعت نماز میخوانیم، سوره اسرا هم سوره 17 قرآن هست که اونم در اینجا کدگذاری شده. حالا بحث بعدی بحث معراج پیامبر صلی الله علیه و سلم هست. اگر شما این جمله اشهد ان محمد رسول الله، اگر این را دقت بکنین دارای 18 حرف هست. 18 حرفی که این داره مساوی است به 18 سالی که معراج پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در حقیقت زمان برده. خیلی از علما به این عقیده هست. آیا ما چابهال به این معجزات بزرگ در آذان تفکر کردیم؟ آیا میخواین از این معجزات بیشتر و بیشتر ببینین و آگاهی ما با معجزات باعث قوت و قدرت ایمان ما از درون میشه و قلب ما را واقعا متحول میکنه؟ همچنان پاسخی هست برای غیر مسلمانانی که فکر میکنن قرآن و اسلام معجزه‌ای ندارد. پس بنابراین ما در کانال خود تا حد امکان تلاش میکنیم معجزه های زیبایی از قرآن را نشر بکنیم. شما هم حتما عضوی از کانال ما باشین. السلام علیکم و رحمت الله.